guys or want to text us. سلام علیکم. چیه؟ میشناسی؟ دری جان قدیم اینجوری میزدم صاحبخانه. دری جان حساب خونه هستی؟ اسم روستا چیه؟ ورازان. ورازان. آره روستای پر جمعیت. ورازان کجور. مردم مهربون، همه بهت میگن پسر خاله دختر خاله. کدوم؟ اینا درخت فندق. درخت فندق. روستای بسیار زیبا با بافت بومی قدیمی. بافتش تقریبا حفظ شده. این آقا زحمت کشیده ما رو با تراکتور ببره بالا تو طبیعت. روستای ورازان. یا اول پس وایسا نجوم بره.
سلام خوشگلی. اینجا یکی از دوستای عزیز ما رو دعوت کرد به خونهشون برای چایی. نه اینجا شما رفتن. سلام نه چشمه هستی در بالا می کامیار آب چشمه است. به به. آب چشمه. خیلی لطف کردینا، دستتون درد نکنه، مزاحمتون شدیم. خوش به حالتون که جایی به این قشنگی داریم. خیلی ممنون. یخ گردوه نه؟ آره گردیه. یه تکونش میدی بیاد سمت ما؟ این نبود برو بزنید. نه ما اینجا باشیم میکنم. همشون با هم میرن. خب با اجازتون خیلی ممنون، دستتون در نکنه، لطف کردید. خدا سلام برسیم به سلام. سلامت باشید. خیلی ممنون.